14 ماه سال 2023 تخمینا ساعت 18:05 دقیقه راننده автомашин تمغه اوپل استرا میرک و فیروز سال تولدش 1994 ساکن نویه وخش هنگام حرکت در شوروی دوشنبه باختر در حدود جماعت دیهات ثروت استقلال نویه کوشانیان از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده نابالغ رجب و بیبی اویشه سال تولدش 2011 ساکن نویه مذکور را پخش نموده است. در نتیجه نابالغ رجب و جراحت وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. از روی حادثه مذکور تحقیقات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله در نویه یووان عریضه مرد 67 ساله ساکن نویه مذکور وارد گردیده است که دوم ینوری سال 2023 شخصان نامعلوم به طریق پنهانی از داخل автомашین شخصی تمغه اوپل وکترا که در نزد بازار مرکز نویه به نظارت می ایستاد دو عدد تلفن‌های گوناگون موبیلی را دزدیده از جای حادثه غایب شده است. هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا مرد 33 ساله ساکن همین نویه با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. اینچنین به شعبه وزارت کارهای داخله یک در نویه شومنصور با عریضه مرد 35 ساله ساکن نویه مذکور مراجعت نموده است که 14 ماه سال 2023 هنگام در میکرواتوبوس خط سیر رقم 1 قرار داشتنش شخص نامعلوم به طریق پنهانی از جای به شکل تلفن موبیلی تمغه ردمی اف را دزدیدنی می شود که از جانب خود او دستگیر می گردد. در وقت گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا شخصیت جنایتکار معلوم کرده می شود. این مرد 33 ساله ساکن شهر دوشنبه بوده است. برای دستگیر نمودن هم مسلکانش چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا ادامه دارد. همین طریق ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا جوان 22 ساله ساکن پایتخت همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. نامبرده 8 ماه سال 2023 تخمینا ساعت 05:00 دقیقه با راه پنهانی از داخل автомашین تمغه تویوتا اولون که به جوان 23 ساله ساکن شهر دوشنبه تعلق دارد یک عدد تلفن موبیلی تمغه آیفون 14 پرو مکس را دزدیده از جای حادثه غایب شده است. ضرری رسانیده شده 15,000 سومانی را تشکیل می‌دهد. اوایل به این حادثه ها تفتیشات ادامه دارد.